و بازم سلام دوستای گلم، من علیم و به چنل خودتون خوش اومدید. توی این قسمت رفتیم سراغ یه اپ باحال به نام کرسر که حضرت عباس خودم خیلی باحال کردم. اول از همه بریم سراغ دایرکتوری این کرسر. صد نشین اینجا تایپ اسکریپت رو داریم با 19 تا داکیومنت، بعدش پایتون، ریاکت، اون وسط تا سی شارپ رو داریم با 4 تا داکیومنت و نهایتا انگولار که با 2 تا داکیومنت سراتش رو هم آوردن. حالا موردی نداره، دل اون خوشه که انگولار تایپ اسکریپت اون 19 تا داکیومنت براش هست. و به هر حال این دایرکتوری یه معرفی مختصری درباره فیچرهای متفاوت این آیدی داره که بخونید خالی از لطف نیست. ولی دوستانی که تصمیم به خرید اشتراک این ادیتور گرفتن پیشنهاد میکنم حتما یه سری به این دایرکتوری بزنن، ببینن چقدر از انتظاراتشون قراره برآورده بشه و بعد اقدام کنن. بزنن بریم سراغ ادیتور. زمانی که این ادیتور رو نصب میکنید چند تا حالت پیش‌فرض برای شما میاره. یکی از اونها وی اس کده. من وی اس کد رو انتخاب کردم و شباهت بسیار زیادی به وی اس کد داره. دومی سورپرایزی که برامون داره اینه که از فارسی پشتیبانی میکنه. اونایی که انگلیسی رو فول نیستن قرار نیست که اینجا زجر بکشن و به راحتی با زبان فارسی میتونن باهاش صحبت کنن و ازش راهنمایی بگیرن. بریم سراغ محیط این ادیتور. سمت چپ یه پنل داریم شامل افزونه هامونه. قسمت اولش اکسپلورر، قسمت دوم سرچشه، قسمت سوم سورس کنترلر یا همون کنترلر گیت هاب، گیت یا هر چیزی که مد نظرتونه. قسمت چهارم اکستنشن ها رو داره، هر کدوم لازم داشتید به راحتی میتونید نصب کنید و در نهایت میتونید افزونه های بیشتری رو هم اینجا پین کنید. سمت چپ پنل AI یا همون چتمون رو داریم، شامل 3 تا تب میشه: چت، کامپوزر و باگ فایندر. از قسمت چت میتونید برای پارت‌های کوچیک برنامه‌تون استفاده کنید. به عنوان مثال لازم دارید با یکی دو تا فایل کار کنید، یه قسمت کد بهش اضافه کنید، یه سری دیباگ انجام بدید یا امثال اینجور کارهای کوچیک. ولی تب کامپوزر، از تب کامپوزر میتونید برای پارت‌های بزرگ برنامه‌تون استفاده کنید، مثلا افزودن یک فیچر، اتورایز کردن برنامه، داکرایز کردن برنامه یا یونیت تست نوشتن برای برنامه استفاده کنید. تب سوم هم که از اسمش پیداست، باگ فایندر، که میتونید تو کل پروژه یا با منشن کردن یه فایل مخصوص باگ های اون فایل رو در بیارید و حل کنید. بریم سراغ اکسپلورر و یه فایل رو باز کنیم و استارت بزنیم. مشکل که مشخصا از ایمپورت، یعنی پکیجی نصب نشده. شما میتونید مستقیم داخل ترمینال هم از AI کمک بخواید. با کلید ترکیبی کنترل K ایمپورت رو کپی میکنید و خیلی راحت به فارسی محمد دستور نصب اینو به هم بده. به راحتی دستور نصبشو به هم داد، دمش گرم. غیر از اون میتونستیم فیکس این چت بزنیم و داخل تب چت هم باهاش صحبت کنیم و در نهایت خودش پیشنهاد میداد که برید و فلان پروژه رو نصب کنید. بریم سراغ فایل بعدی به عنوان مثال فیلور کامپوننت. اینجا یه سری ارور داریم و بریم ببینیم AI مون چه کار است. اول اینکه کنترل K یه اینتر بینشون بده محمد. حالا 2 تا انتخاب داریم: کنترل اینتر برای اکسپت و کنترل بک اسپیس برای ریجکت کردن. کنترل اینتر. مرسی عزیزم. میریم سراغ ارور بعدی. 2 تا حالت داریم: فیکس این چت یا اینکه خودش برام پیشنهاد آورده که ما فقط تب رو استفاده کنیم. از تب استفاده میکنیم. دوباره تب. میریم سراغ باگ بعدی. اینجا باگ اون چیه؟ type null is not assigned to type string. میتونیم این اطمینان خاطر رو بهش بدیم که براش پر میشه. فقط با تب. باگ بعدی چی داریم؟ object is possible null. ببینیم چه ساجستی برامون داره. فقط یه علامت سوال. خیلی عالی.
این قسمت که کلا از برنامه حذف شده، با کلید ترکیبی کنترل اسلش کامنتش میکنیم. شاید باورتون نشه همین چند تا دیباگ کردن اگه لازم بود برید سرچ بکنید حداقل 1 تا 20 دقیقه از وقتتون میگرفت، ولی الان فقط در حد 2 دقیقه تا 3 دقیقه فقط پیشنهادها رو بررسی کردیم و تپ. این نشون دهنده اینه که روی قسمت تایپ اسکریپت AI خیلی عالی ترین شده و این نتیجه‌ایه که ما داریم میبینیم. بریم سراغ پروژه ASP.NET مون و فیچرهای دیگه این IDE رو محک بزنیم. اول از همه بریم یه سری اکستنشن معرفی کنم که اینا برای پروژه ASP.NET مون لازمه. انگولار که در صورت نیاز، C# و C# dev kit در صورتی که بخواید ASP استفاده کنید حتما لازمتون میشه. بریم سراغ دیوایس کنترلر و حرکت بعدی ازش بخوایم که یه کنترلر مثل این برامون بسازه. یه کنترلر جدید به نام ریپورت با الهام گرفتن از دیوایس کنترلر برام بنویس و اکشن های get report و get device performance رو برام داخلش قرار بده. ببینیم چیکار میکنه. من یک کنترلر جدید برای گزارش ها با الهام از دیوایس کنترلر برای شما ساختم. دمت گرم. بذار یه بررسی بکنیم. دیوایس کنترلر، ریپورت کنترلر، روت رو دقیقاً گذاشته، API کنترلر درسته، enable rate limit درسته، حتی تگ رو هم خودش عیناً جایگذاری کرده. درسته، همه چیز به نظر درست میاد. اکسپت 2 تا روت پیشنهاد داده ولی ریپورت کنترلر درسته. حتی تو فولدر خودش قرار داده. دمش گرم پسر، تو پیغمبری، حیف مصنوعی وگرنه بهت ایمان می‌آوردم. بیا تعریفشو کردیم. ریجنریت درست شد. ایوه. الان از همون اکسپت میخواد که اکسپت. اینجا ریپورت اپ سرویس رو برامون اسمشو فقط ذکر کرده و حتی ویو مدل ها رو اسمشو آورده. اگه لازم داشتید خودتون میتونید به همین منوال ازش بخواید که اونا رو هم بسازه براتون. ولی بریم سراغ حرکت بعدی، یعنی یکی از زاجرات پروگرامینگ، داکیومنت نویسی. اینا رو ببندیم. لیست متدهای ریپوزیتوری @sign device manager و ورودی و خروجی و عملکرد هر متد را به صورت داکیومنت چاپ کن. لیست متدهای دیوایس منیجر رو براتون مستند میکنم. فقط یه چیزی که اینجا باید اشاره کنم، راست به چپ و چپ به راست اصلا تشخیص نمیده. از این قسمت باید متن رو کپی کنید و داخل نوتپد پیست کنید و خودتون چپ به راست و راست به چپش رو درست کنید. ورودی، خروجی، عمل کرد و برید حالش رو ببرید. پسر تو پیغمبری. و اما حرکت بعدی میخوایم از کامپوزر استفاده کنیم. اینجا 2 تا قسمت ایجنت و نورمال داشتیم که گفتم ایجنت انگار واقعی که مأمور شده و کنارتون وایساده تا این کاری که شما لازم دارید به سرانجام برسه. ولی قسمت نورمال همون اسکیلبل تر شده قسمت چت و از 1-2 تا فایل فراتر میره و کل پروژه‌تون میتونه کار انجام بده. یه پروژه جدید برای تست به نام یونیت تست بساز و به سولوشن اضافه کن دیگه. داره بررسی میکنه. .NET New Unix-N Unit Test فقط لازمه run command. Restore succeeded.
حالا باید این پروژه رو به سولوشن اضافه کنیم. مرسی. اوکیه. add to solution. من پروژه تست رو با موفقیت ایجاد کردم. دمت گرم. یه پروژه تست به نام فلان ساختم. این پروژه به سولوشن maintain اضافه شد. پروژه در پروژه یونیت تست آماده است. رفرنس های لازم رو میخوای اضافه کنم یا نه؟ نه. برای کنترلر @sign device یونیت تست بنویس و داخل پروژه یونیت تست قرار بده. سابمیت. اینجا ساخته شده یونیت تست. بریم سراغ سولوشن. دمش گرم اینجا هم هست. اینجا از همون میخواد که رفرنس های لازم رو اضافه کنیم. مرسی. ران کامند. بعد از اون میخوام یک کلاس تست برای دیوایس کنترلر ایجاد کنم. ممنون میشم اگه این کارو بکنید. دمت گرم. نو لاینر ارور تیکم بهمون داد و حالا باید پکیج رو اضافه کنیم. پکیج یونیت تست. خب یه گزارش هم برامون نوشت که من یک کلاس تست فلان ایجاد کردم. تست متد فلان فلان فلان. مرسی داری و دمت گرم. امیدوارم یه آموزش برات کاربردی بوده باشه و بهتره که ما برنامه نویسا همون جور که همه صنعت ها درگیر هوش مصنوعی شدن، ما هم از ابزار هوش مصنوعی استفاده کنیم و از این تکنولوژی عقب نمونیم. توی کامنت ها منتظرم. لایک، ساب، کامنت یادتون نره و سی یو